سلام، علیسان محمدنیا هستم. خواهیم در این جلسه این قطعه را در سالidworks طراحی کنیم. این قطعه را مثل قطعات قبل از چپ شروع میکنیم. پس میریم یه دونه نیو پارت درست میکنیم. تا پلن رو اسکچش میکنیم. دو تا دایره 2x2 اینجا. و یه دونه مستطیل که بهتره با خط بچشیم. این خط رو ورتیکال میکنیم و این خط رو رو میزنیم. میریم به نقشه‌مون نگاه کنیم. فاصله این خط تا مرکز دایره 54.1 میلیمتره و عرض مستطیلمون 31.8 میلیمتره. میریم دو تا اندازه رو میزنیم. 54.1 میلیمتر و قطر دایرمون 31.8 میلیمتره. چی رو میزنیم و میریم یه بار دیگه به نقشمون نگاه کنیم. دایره کوچکمون قطرش 19.1 و ارتفاع این مستطیلمون 6.4. میریم اندازه ها رو میزنیم. قطر دایره کوچک 19.1 و ارتفاع این دایره 6.4 میلیمتره. چه رو میزنیم. میریم یه بار به نقشه‌مون نگاه کنیم. ارتفاع این دایره 12.7 میلیمتره. پس میایم اسکچ این رو روش کلیک میکنیم و دوباره اکسود پاس رو میزنیم. حالا ما باید به این دایره ارتفاع بدیم 12.7. چه رو میزنیم. میریم یه بار به نقشه‌مون نگاه کنیم. الان ما بهتره اینجاش رو بچشیم. همه اینها رو تو یه اسکچ بچشیم. بعد مرحله به مرحله بهش ارتفاع بدیم. پس میایم اینجا یه دونه اسکچ درست میکنیم. اینجا دو تا دایره 2x2 بچشیم. دونه هم اینجا. دو تا خطم یه دونه از اینجا تا اینجا و یه دونه هم از اینجا تا اینجا. و بهتره ما این دو تا خط رو به هم وصل کنیم تا شکلمون بسته بشه. دوچه رو میزنیم و میایم این دو تا خط رو ورتیکالش میکنیم. خط ورتیکال و این خط هم ورتیکال. دوچه رو میزنیم و میریم به اندازه هاش نگاه کنیم. فاصله از مرکز دایره تا این خط 25.4 میلیمتره و شعاع دایره بزرگ 15.9 میلیمتره. میریم تو سالیدورکس این اندازه رو میزنیم. فاصله مرکز تا این خط 25.4 میلیمتره و شعاع این دایرمون 15.9 بود. 9 رو میزنیم. ضرب داره 2. انتر رو میزنیم. حالا لازم نبود به این اندازه بدیم چون قطر این دایره با این خط برابره. چما این خط ها رو ورتیکالش کردیم پس قطر دایرمون با این خط برابره. میتونیم این اسمارت دایمنشن رو پاچش کنیم. هیچ اتفاقی نمیفته. بریم به اندازه همون نگاه کنیم. خب ما بهتره توی اسکچ هم این مستطیل رو هم بچشیم و این فیلتاش هم بزنیم. طول مستطیلمون 22.2. عرض مستطیل 7.9. میریم اندازه ها رو میزنیم. از این مستطیل رو برمیداریم. بدون اینجا مستطیل میکشیم.
طولش بود 22.2. عرضش 7.9 میلیمتره. اینجا چی رو میزنیم؟ حالا این مستطیلمون از اون هرچی از دارم. پس ما این دو تا نقطه رو انتخاب میکنیم و ورتیکال رو میزنیم. چی رو میزنیم؟ بریم یه بار به نقشه‌مون نگاه کنیم. طول مستطیل تا چپ 6.3 میلیمتر فاصله داره و قطر این دایره 19.1 میلیمتر. میریم این اندازه ها رو میزنیم. از این خط تا این خط 6.3 میلیمتر و قطر این دایره 19.1. چه رو میزنیم. اگه خواستین میتونید این اضافه های دایره رو پاک کنید. بهتره با هم پاک کنیم تا اینجا شلوغ نشه. چه رو میزنیم. بهتره ما تو این اسکچ به این مستطیلمون هم فیلت بدیم. با دست زیادی نتونست فیلت بده. شای فیلتمون 8/10. پس ما این 10 رو میکنیم 8/10. از اینجا تا اینجا یه دونه فیلت و اینجا یه دونه، اینجا هم یه دونه. چه رو میزنیم و میام تو فیچرز به این ارتفاع میدیم. اول دکمه ریورس رو میزنیم تا به داخل ارتفاع بده و تو اولین اکسترودمون این کلش رو انتخاب میکنیم به علاوه این مستطیله و این دایره به کلش ارتفاع میدیم. چه رو میزنیم. میریم ارتفاعمون نگاه کنیم. ارتفاعمون 9.53 میلیمتره. پس من میام این ادیت میکنیم. اینجا اینو میکنیم 9.53 میلیمتر. چه رو میزنیم. خب الان ما میایم اینجا رو اسکچ کلیک میکنیم و دوباره ارتفاع رو میزنیم. اکسود باس رو حالا به این دایره ارتفاع میدیم. ارتفاع دایرمون 11.2 میلیمتره. پس اینو میکنیم 11.2 و چه رو میزنیم و میایم اینجا کات اکسترود رو انتخاب میکنیم. روی این اسکچ باید باشه. کات اکسترود رو انتخاب میکنیم و به این مستطیل کات میدیم. اندازه کاتمون 8 میلیمتره. پس ما اینو میکنیم 8 میلیمتر. اوکی رو میزنیم. خب حالا ما اینجاش رو چشیدیم. میریم یه بار به نقشه‌مون نگاه کنیم. ما بهتره الان این ریبه رو بزنیم. پس میایم تو سالیدورک رایت پلن رو اسکاتش میکنیم. خط از اینجا تا یکم داخل تر از این میکشیم. چه رو میزنیم و میریم یه بار به نقشه‌مون نگاه کنیم. در از این رو داده 30.6 و فیلتش هم 2.5. بریم تو سالیدورک به اینجا زاویه میدیم 30.6 میلیمتر. چه رو میزنیم. حالا میایم تو فیچرز به این ریو میدیم. ریو به دو طرف سمت داخل. عرض ریومون 6.4 میلیمتره. ما این 10 رو میکنیم 6.4 با چه رو میزنیم. خب و میایم به اینجا فیلت میدیم به این خط.
فیلتش 2.5 میلیمتره. 2.5 رو میزنیم، اوکی رو میزنیم. خب میریم یه بار به نقشمون نگاه کنیم. ما میایم اول این سوراخ ها رو میزنیم، بعد این دوتا سوراخ ها. قطر این سوراخ ها 3.45 میلیمتره و مرکز تا این خط 3.2 و از مرکز تا این خط 10.3 میلیمتره. میریم این اندازه ها رو میزنیم. اینجا یه دونه اسکچ درست میکنیم، یه دونه دایره به قطر 3.45 میلیمتر و فاصله مرکز تا پایین 10.3 میلیمتر بود و فاصله مرکز تا این خط 3.2. خب ما میایم اینو تو فیچرز ترو آل کاتش میکنیم، اوکی رو میزنیم. خب حالا میایم یه بار به نقشمون نگاه کنیم. حالا ما میایم این دوتا سوراخ رو میکشیم، اینو یکیشو میکشیم بعد میرورش کنیم. چون اینجا پلان درست کردنش هم سخته، به خاطر همین از میرور استفاده میکنیم. حالا ما باید یه دونه پلان 45 اینجا درست کنیم. باید نسبت بین رایت پلانمون و روی این دایرمون به درجه 45. پس میایم تو سالیدورک، در رایت پلان یه دونه کلیک میکنیم و اینجا پلان رو انتخاب میکنیم. حالا محور اصلیمون این شد. حالا میایم تو بخش دوم چه رنگ صورتیه، این فیس رو انتخاب میکنیم و اینجا رو درجه یه دونه کلیک میکنیم تا درجه برامون باز بشه و ما این رو میکنیم 45. اینجا رو میزنیم. ولی ما این پلان رو به قول رایت پلان مماس بین فیسه و 45 درجه. خب ما اوکی رو میزنیم و میایم این پلانمون رو اسکچش میکنیم. ولی ما یه دونه دایره اینجا میکشیم و میریم به اندازه هاش نگاه کنیم. قطر دایرمون 3.45 با قطر همین دایرمون برابره و فاصله مرکز دایره تا پایین 7.87 میلیمتره. میریم این اندازه ها رو میزنیم. قطر دایرمون 3.45 میلیمتره و فاصله مرکز تا پایین 7.87 میلیمتره. میدونیم که این دایرمون باید با این هوریزونتال باشه. هوریزونتال رو میزنیم، اوکی رو میزنیم. تو فیچرز این رو کات اکسترودش میکنیم. کنترل رو میکنیم up to next تا این صورت رو اسکات کنه. اوکی رو میزنیم. حالا ما بهتر این پلان رو هایدش کنیم و این دایره رو هول رایت پلان میرورش کنیم. اینجا این دایره رو انتخابش میکنیم، اوکی رو میزنیم. خب میریم یه بار به نقشمون نگاه کنیم. حالا ما همه چیز رو چشیدیم و بهش رنگ بدیم. اینجا میایم رنگ رو انتخاب میکنیم، رنگ آبی رو از اینجا انتخاب میکنیم. همین رنگ خوبه، اوکی رو میزنیم. یه بار کنترل 7 رو میزنیم تا قطعمون رو به شکل ایزومتریک ببینیم. میایم قطعمون رو سیو میکنیم به نام T34 و گزینه سیو رو میزنیم.
این ویدیو به پایان رسید. اگر از ویدیو خوشتون اومد ویدیو رو لایک کنید، کانال من رو سابسکرایب کنید و ویدیو رو به دیگران معرفی کنید.